سلام، خوش اومدید به جلسه ای که میخوایم در اون راجبه نیروی میدان مغناطیسی و خطوط میدان مغناطیسی صحبت بکنیم. بذارید من قبل از اون برم یک مروری بکنم میدان الکتریکی و خطوط میدان الکتریکی رو. یادتون هست که وقتی من دو بار مثبت و منفی به این شکل در فضا داشتم، وقتی که میخواستم میدان الکتریکی رو در یک نقطه دلخواه از فضا مثل این نقطه به دست بیارم، یک بار مثبت آزمون این نقطه قرار میدادم، نیروی وارد بر بار مثبت رو در این نقطه حساب می‌کردم که در این حالت از این بار مثبت اینجا یک نیروی این شکلی دافعه بهش وارد می‌شد، از این بار منفی اینجا یک نیروی این شکلی جاذبه، و برایند این دو نیرو می‌شد یک همچین نیرویی و می‌گفتم که این جهت میدان الکتریکی در این نقطه از فضا هست و می‌اومدم این بار مثبت رو همه جای فضا می‌ذاشتم و نشون می‌دادم که خطوط میدان الکتریکی یک همچین شکلی پیدا میکنن و مثلا از بار مثبت خارج میشن، میرن به بار منفی، اینجا این شکلی هستن و اینجا هم این شکلی. درسته. من میتونم یک چنین پدیده ای رو دقیقاً برای یک آهنربا هم تعریف بکنم. به این معنی، بذارید پس من یک آهنربا رو بکشم. این آهنربای من هست، این قطب شمال آهنربای من، این قطب جنوب آهنربای من. و من میبینم که وقتی که من یک آهن رو یک جای این فضا قرار میدم، خب بهش داره یک نیروی وارد میشه و بنابراین من میتونم اونجا فرض بکنم که یک میدان مغناطیسی وجود داره در اون نقطه از فضا ناشی از این آهن رو با که اون باعث میشه به آهن من نیرو وارد بشه و بعد بیام حالا اندازه اون نیرو رو حساب بکنم. برای به دست آوردن جهت میدان مغناطیسی در هر نقطه از فضا، ما درست مثل اینجا که از روش بار مثبت آزمون استفاده کردیم، کاری که اینجا میکنیم اینه که میایم یک عقربه مغناطیسی خیلی سبک رو یک نقطه از فضا قرار میدیم. فرض کنیم این عقربه مغناطیسی منه که این قطب شمالشه و این قطب جنوبش. من اگر بیام و این عقربه رو بذارم کنار آهنربا، هر جهتی که نهایتاً اون عقربه بیسته، جهت میدان مغناطیسی رو به من در اون نقطه از فضا میده. به این معنی که، بذارید پس من به جای اینکه انقدر صحبت کنم این رو در این شکل نشون بدم. فرض کنید من این عقربه رو الان بیارم بذارم کنار این آهنربا. اتفاقی که میفته اینه که این عقربه میچرخه و به این شکل قرار میگیره، یعنی اینجا اسش میشه و اینجا انش، و در حقیقت قطب جنوبش میاد نزدیک قطب شمال آهنربا، چون قطب‌های مخالف همدیگر رو جذب می‌کردن. و در این صورت من به این جهت، یعنی جهت S به N عقربه مغناطیسی به صورت کاملا قراردادی، میگم جهت میدان مغناطیسی در فضا. خب بنابراین اگر یک جایی به من بگن که جهت میدان مغناطیسی الان در این فضا این هست و من میدان مغناطیسی رو با B نشون میدم، بگن این الان جهت میدان مغناطیسی در این نقطه از فضا هست، این به این معنیه که اگر من یک عقربه مغناطیسی رو بذارم در این نقطه از فضا، اتفاقی که میافته اینه که اسش میاد اینور و انش میره اینجا و این راستا جهت میدان مغناطیسی در فضا رو به من نشون میده. خب پس من الان امیدوارم که تفاوت این دوتا حرکتی که من کردم متوجه باشه. یک موقعی هست مشخص باشه، یک موقعی هست که من نمیدونم جهت میدان مغناطیسی در فضا کدوم وریه. مثلا من الان این نقطه رو نمیدونم. کاری که میکنم اینه که میام یک عقربه مغناطیسی در این نقطه از فضا قرار میدم، میبینم که مثلا اینجوری وایستاد که اینجا N و اینجا S. بعد از روی این قانونی که بلدم میگم خب S به N این جهت میدان مغناطیسی در این نقطه از فضا رو نشون میده. یک موقعی هست من میدونم جهت میدان مغناطیسی کدوم وریه و میخوام اینو تفسیر بکنم، میگم معنی این هست که اگر من یک عقربه مغناطیسی بذارم، عقربه در این جهت قرار میگیره، S به انش. خب حالا بیاید یک نقطه دیگر رو حساب بکنیم. مثلا من اگر در این نقطه از فضا یک عقربه مغناطیسی بگیرم قرار بدم، میبینم که تقریبا یک همچین حالتی قرار میگیره عقربه مغناطیسی من، یعنی اینجا میشه نقطه N من و اینجا میشه نقطه S من، یعنی باز هم S سعی میکنه خودش رو به نزدیکترین حالت ممکن به N من برسونه. دقت کنید دیگه، مثلا اگه این عقربه به جای اینکه این شکلی قرار میگرفت، مثلا این شکلی قرار میگرفت، این سفید رنگه میشد، در این صورت S دورتر بود از این.
قطب N من، درسته؟ بنابراین S سعی میکنه خودش رو به نزدیکترین حالت به این N برسونه و بنابراین جهت میدان مغناطیسی یک همچین جهتی خواهد بود از S به N. و اگر بیام در یک نقطه دیگه از فضا، مثلا این نقطه، قرار بدم، بعد میبینم که عقربه مغناطیسی من این شکلی قرار میگیره، یعنی کاملا صاف، این S میشه و این N، و باز هم جهت میدان مغناطیسی به این شکل خواهد بود. در مجموع جهت میدان مغناطیسی در اطراف یک آهنربای کاملا میله‌ای یک همچین شکلی خواهد داشت، یعنی از قطب شمال آهنربا میره به قطب جنوب آهنربا وارد میشه و اینجاها مثلا یک همچین شکلی داره و این پایین هم، ببخشید این جهتش اینوریه، و این پایین هم یک همچین شکلی خواهد داشت، یعنی خارج میشه و اونجا وارد میشه. خب تا الان ما تونستیم میدان مغناطیسی رو در فضا جهتش رو تشخیص بدیم و خطوط میدان مغناطیسی رو رسم کنیم. میدان مغناطیسی در فضا یعنی جهت نیروی وارد بر عقربه مغناطیسی، یعنی جهتی که عقربه مغناطیسی وای میسته، جهت میدان مغناطیسی در فضا هست. حالا بیایید من یک مثال خیلی ساده حل بکنم. این یک تمرین کتاب درسی هست، تمرین شماره 1 کتاب هست، قسمت ب، که به ما میگه ما دو تا آهنربا اینجوری در مقابل هم قرار میدیم و این قطب N این آهنربا هست، یعنی قطب شمال، این هم قطب شمال این آهنربا، و میگه میدان مغناطیسی ما یک همچین شکلی داره در فضا الان، یعنی این میاد اینجا، این میاد اینجا و اینجوری از این خارج میشه و اینجا هم به همین شکل، یعنی این میدان مغناطیسی هست که ما در فضا داریم و در ادامهش هم ما یک همچین شکلی در فضا داریم ناشی از این دو مقاومت، خب ببخشید ناشی از این دو آهنربا، من هنوز در فضای الکتریسیته جاریم. خب حالا سوالی که از ما پرسیده در سوال 1 کتاب درسی قسمت ب این هست که کدام یک از آهنرباها قوی تره. خب ببینید اول از همه نکته‌ای که شما باید اینجا ببینید اینه که من اگر 10 تا آهنربا هم داشتم، من در هر نقطه از فضا میتونم جهت میدان مغناطیسی رو حساب بکنم و روشش هم خیلی ساده است. یک عقربه مغناطیسی قرار میدم و بعد میبینم که کدوموری وای میسته. خب الان ببینید شما این آهنربا، اگر من یک عقربه مغناطیسی بیام در این وسط، یعنی وسط بین دو آهنربا مثلا یک همچین جایی قرار بدم، طبق این قانونی که اینجا گفتم جهتی که عقربه مغناطیسی وایسته جهت S به N هست و دقیقاً اون میدان مغناطیسی در اون جهت خواهد بود. بنابراین من اگر یک عقربه مغناطیسی بذارم اینجا، این Sش میشه و این Nش و این در این جهت خواهد بود، یعنی دقیقاً در راستای میدان. خب این الان داره به من میگه وقتی که من در نقطه وسط بین این دو آهنربا قرار دارم، این آهنربایی سمت چپ من تونسته S رو به سمت خودش متمایل بکنه و بنابراین آهنربای سمت چپ من قوی تر هست، چون تونسته قطبی که دوست داره رو به سمت خودش جذب بکنه. اینو شما از روی شکل هم میتونید ببینید. خب یعنی یک آهنربای تنها در کنار قطب شمالش میدان مغناطیسی یک همچین شکلی داره. خب و الان اتفاقی که افتاده اینه که این دو آهنربا کمی میدان هم هل دادن، یعنی باعث شدن که میدان هر دوشون کمی جمع بشه، ولی این آهنربای سمت چپ تونسته میدان آهنربای سمت راست رو بیشتر هل بده به سمت خودش، یعنی و از این حالتی که حالت ایدئالش بوده دور بکنه. بنابراین آهنربای سمت چپ قوی تر هست و همه نکته‌ای که شما از این جلسه باید یاد بگیرید اینه که در فضا میدان مغناطیسی وجود داره، میدان مغناطیسی به اجسام نیرو وارد میکنه، این نیرو رو در جلسه بعد محاسبه میکنیم و جهت میدان مغناطیسی جهت عقربه مغناطیسی در اون نقطه از فضا از S به N هست. خیلی هم خوب، فعلا خداحافظ.